تو که بلد نیستی با یه نفر تو رابطه باشی، دلت یه جای دیگه است. پس الان من بهت میگم دیگه هیچ چیو نمیخوام، تموم. گم شو نمیشه همون کسی که مثل دیشه چه این جای خالی پر نمیشه، هیچی مثل قبلا نیست. من موندم و چشمایی که بی تو شدم خیس، دست خودم نیست، دست خودم نیست. هر شب به یادت میزنم قدم، تو نیست این خیالت که یکی اینجا نشسته. فقط مونده شمشیر بردارم با همه بجنگم واسه منت سرت نمیذارم، به خاطر خودمه، چون دوست دارم. این خیالت نرو نرو نرو، حال منو نکن تو